بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم دوستان، خوب هستین؟ صحت شما خوب؟ بازم خوش آمدین به یکی از لکچرهای CCNA راوتینگ سویچینگ. یک چیزی که میخوایم یادآوری بکنم، CCNA که ما و شما میخوریم اکثرا عملی است. ما کوشش کردیم که زیادتر نقطه عملی که زیاد ضرورت داریم ما و شما رو در مجموع کاور میکنیم. بعضی لکچرهای تئوری مثلا OSI مدل است، مثلا هاب چی هست، این دیوایس های خرد وایرلس اکسپاند چی هست، یا در مجموع به طور مثال IP چی هست. این لکچرها کسایی که CCNA میان این لکچرها رو باید حداقل بفهمن. ولی با وجود از اگر شما میخواین که ما رو درس بدم در CCNA راوتینگ سویچینگ لکچرهای تئوریش هم درس بدم، بس فقط شما کامنت کنین، ان شاء الله ما رو کوشش میکنیم بخش تئوریش هم کاور کنم. ولی زیادتر فوکس مثلا عملی، چون اکثریت محصلینی که در پانتونا میخوانن یا در جا یا زیادتر تئوری میخوانن برای اونها هست این لکچرها، و ولی در مجموع سینری کاور میکنم. بعض لکچرهای تئوریش ما اکثرا اسکیپ کردیم، ولی بازم میشه که شما اگر ضرورت داشتین باز مرا میشه که ببین براتون ریکارد میکنم. خب میریم طرف لکچر اول. ما لازم لکچر اول ان شاء الله البته لکچر اول ما چیز بود، سرتیفیکیشن خوب رسمی دیوایس کانکشن ان شاء الله میخونیم. دی لکچر دیوایس کانکشن چی است و در مجموع کم از سویچ ان شاء الله گپ میزنیم. اکثر متوجه باشین سیسکو سویچ که ما شما میخونیم پیش از این میخوایم واضح شود که در مجموع ما شما اصلا دی قسمت دو نوع سویچ است معمولا. یکی است که داینامیک سویچ است، داینامیک سویچ سویچ هایی را میگن که منیجیبل نیست، یعنی به این معنی که not manageable. هدف از not manageable چی است؟ که ما او سویچ ها را نمیتونیم مدیریت بکنیم یا نمیتونیم در تغییرات بیاریم. فقط مثل یک ساده تر برتون بگویم سویچ هست. سویچ هست مثل یک ساکتا و شما فقط اون کامپیوترهایتان یا دیوایس هایتان داخلش کنیکت میکنید و کامپیوترها را یا دیوایس ها را یا پرینتر یا هر چی که هست رو با یکی دیگه ارتباط میده. دیگه کدام کار کردن نمیتونیم. کدام کار به این معنی که مثلا به طور مثال ما نمیتونیم بگیم دو که اینی پورت به طور مثال هر چی که هست، مثلا پورت 16 است، دی پورت فقط کامپیوتر رئیس سر دی کنکت شده بتونه که از دیگه، و ای پورت اینترنت هم داشته باشه، دیگه پورت ها اینترنت نداشته باشه. و در این زمان اگر دی پورت کسی کامپیوتر خود کنکت کرد، ما شما سکیوریتی اپلای میکنیم کسی کامپیوتر خود کنکت کرد، اتوماتیک پورت به طور مثال شت داون شود. مثال براتون میگم این کارا رو ما شما در داینامیک نمیتونیم. پس ما میریم طرف سویچ دومی که برای میگن استاتیک سویچ یا ما میتونیم برای کاتالیست سویچ بگویم. کاتالیست سویچ و ای که است باز این منیجیبل است. منیجیبل به این معنی که ما شما میتونیم داخل اپریتینگ سیستم از این سویچ شویم و اپریتینگ سیستمش اکسس کنیم و این سیتینگ هایی که براتون گفتم یا پالیسی های خرد گفتم براتون دو اپلای کردن میتونین. مثلا مثلا یک سویچ است، یک سویچ مثلا من 4 تقسیم میکنم، من نمیخوایم این قسمت به طور مثال چه رقم 4 تقسیم میکنمش. مثلا فکر بکنین که این قسمتش مربوط شش مربوط یک دیپارتمنت است، ای مربوط دیگر دیپارتمنت است، ای قسمت مربوط دیگر دیپارتمنت. من میخوایم می با یک دیگر دو دیپارتمنت ارتباط بگیرم. مثلا این دیپارتمنت سلز است، ای دیپارتمنت به طور مثال HR است، ای دیپارتمنت مارکتینگ است. من میخوایم با یک دیگر ارتباط داشته باشم. این کار شما میتونید در استاتیک سویچ بکنید، ولی در داینامیک نمیتونید. داینامیک و او سویچ ها معمولا ارزان است و سویچ های استاتیک یا کاتالیست یا قیمت است که انشاءالله باز میبینیم. ما در CCNA راوتینگ سویچینگ بخش سویچینگ ما فعلا شروع کردیم و در سویچینگ ما شما سویچ ها را انشاءالله میخوانیم، کنفیگر میکنیم، منیج میکنیم و ترابل شوت میکنیم.
دیگه امید است که فهمیده باشین هدف ما از سویچ ها. پیش میریم. حالا لکچر ما شما دیوایس کانکشن هست. دیوایس کانکشن هدفش از است که ما شما قسمی که پیشتر ما گفتم میره ما شما باید این سویچ ها را کنفیگر هم بکنیم و این سویچ ها را چرا کم کنفیگر بکنیم ما شما به خاطر کنفیگریشن سویچ های سیسکو چی راوتر باشه البته چی سویچ باشه چی میتونه فایروال باشه دیوایس های سکیوریتی سیسکو چی آی پی اس چی آی دی اس باشه اینا یادتان باشه مانیتور ندارن و در این زمان ما نمیتونیم دو مثلا کیبورد یا ماوس کانکت بکنیم و بالاخره او را کنفیگر بکنیم مثل که داخل یک سرور میشیم یا داخل یک کامپیوتر میشیم چون کامپیوتر مانیتور هم داره ماوس هم داره کیبورد هم داره ولی دیوایس ها اگه متوجه شده باشین این قسمت نه ماوس داره نه کیبورد داره و نه کدام اسکرین داره. خب راه حلش چی است؟ به خاطر از اینکه ما شما بتونیم اون رو منیج بکنیم یا کنفیگرش بکنیم ما چی ضرورت داریم؟ کامپیوتر ضرورت داریم که در کامپیوتر ما او را کانکت میکنیم با استفاده از کیبل های خاص و او را میتونیم کنفیگر بکنیم چی سویچ باشه چی راوتر چی فایروال باشه میتونیم توسط کامپیوتر را کنفیگر بکنیم. حالا دیوایس کانکشن سیسکو دیوایس کانکشن هدفش است که ما از چند طریق میتونیم داخل دیوایس های سیسکو شیم و او را کنفیگر بکنیم. در اینجا متوجه باشید ما اینجا زیاد لیست کردیم ولی بعضی لکچرها مثلا شکل میشه که یک ذره زیادتر میشه کسایی که کم ذره خواندن برای اونم جالب شدن و کسایی که نخواندن ما شما هدف ما این دو است کنسول و ویدیو های. کنسول هدفش از است که ما شما توسط یک کیبل خاص است که کنسول کیبل میگه و توسط از او کیبل کنسول و پورت کنسول که سویچ داره دو توسط لاگین میشیم و یادتان باشه وقتی کنسول میگیم این لوکلی باید لاگین شیم. لوکلی هدفش از است که باید از سویچ هم اونجا باشه و در اینجا کیبل مستقیم باید وصل کنیم و کامپیوتر هم همین قسمت باشه و توسط کامپیوتر بالاخره لاگین شوی دو او اکسس کنیم. ویدیوهای هدفش از است که اگر به طور مثال سویچ ما به طور مثال در اینترنت وصل باشه یا اینکه در نیکوتور دیگه باشه یا ولایت دیگه باشه یا برانچ دیگه باشه شما از طریق میتونید از طریق چیزا از طریق ویدیوهای ریموتلی یادتان باشه ریموتلی میتونید لاگین شوین و این اکسس بکنید. این طریقه است که در ویدیوهای معمولا تلنت می به طور مثال تلنت است و در این زمان SSH است که باز با دیتیلز ما شما میخوانیم. دیگه طریقه دیگه است که اگزیلری است SDM است CCP است مثلا بخش سکیوریتی رو کسایی که میخوان FMC است SDM است CDO است این طریقه های مختلف است که ما شما لاگین شدن میتونیم. معمولا دو طریقه اول که گفتم براتون CLI است CLI یعنی کامند لاین است ما میتونیم لاگین شیم و SDM که است و در این زمان CCP و SDM این دو نفر که هستی میتونیم GUI لاگین شیم GUI که گرافیکال از طریق براوزر اکسس میکنیم و میتونیم که کنفیگر بکنیم براوزر و سویچ. ولی معمولا ما شما یعنی در مجموع کسایی که پروفشنال است فقط این طریقه را زیادتر استفاده میکنیم. این طریقه نمیتونیم مثلا خوبتر تراول شوت کنیم دیگه تا خوبتر تراول شوت میتونیم یعنی زیادتری انتخاب میکنیم. در کسایی که بخش سکیوریتی است میتونن از طریق FMC یا SDM یا CDO تکنولوژی نو است البته CDO که این CDO یادتان باشه کلاود بیس است میخوایم میره بفهمیم کلاود بیس است و کلاود بیس هدفش است که یعنی از طریق اینترنت میتونیم ما اینو کانفیگر بکنیم. مثلا دیوایس ما در جای دیگه است میتونیم که از طریق اینترنت رو اکسس کنیم و اون رو کانفیگر بکنیم. معمولا بخش با سکیوریتی است که معمولا فایروال است مثلا IPS است مثلا IS است و غیره و غیره. مثلا دیگه ای در مجموع ولی میخوایم مثلا خلاص بسازمش. اول میریم طرف کنسول. وقتی کنسول میگیم کنسول هدفش است که بار اول وقتی که شما سویچ و راوتر کانفیگر میکنین مجبور مکلف هستین که از طریق کنسول کانکشن نمیتونین از طریق ویدیو های نمیتونین از طریق SDM کانفیگر شه. اول توسط کنسول باید لاگین شوین داخل از او سویچ راوتر رو کانفیگر کنین بعضو شما میتونین که از طریق ویدیو های و غیره لاگین شوین. حالا متوجه باشین این قسمت ما میریم پیش
CD را براتون بازم دوباره تکرار کردیم. کلاود بیس است. اگر شما خواسته باشین میشه که میره براتون نشانم بدم. من یک بار نشانتون میدم. دی اکانت باید جور کنین و بتونین اکسس بکنین. چیز نو است، خصوصا کسایی که پروفشنال هستن. برای اونا است، البته با کسایی که CCNA نو شروع کرده با نیست. این هم CDO پیشتر گفتم براتون، سیسکو دیفنس آرکستریتر. میتونین از طریق ازی میتونین منیج بکنین دیوایس های سکیوریتی تانا و یا ویدیو شما میشه چک بکنین یا آنلاین میتونین کلاود بیس اکسس کنین و غیره. دی باید اکانت داشته باشین که خواستن باز من دیمو اکانت براتون جور میکنم، میتونین میره کنفیگر کنین. ولی میریم طرف اصل درس خود. از درس خود دور نمیریم، میریم برای کنفیگریشن دیوایس سیسکو. بیشتر کنسول گفتمتون یک اول ضرورت است کیبل. کور کنسول کیبل میگه، اینی کنسول کیبل است و این کنسول کیبلی قسمتش میره در پورت کنسول سویچ. البته من این عملیام براتون کار میکنم، ویدیویی نشان میدم بهتون عملا. و این قسمتش میره در کامپیوتر کانکت میشه. حالا قسمتش در کدام پورت کانکت میشه؟ در کام پورت کامپیوتر کانکت میشه. کام پورت کور سریال پورت هم بعضی کسا میگن و این معمولا در کامپیوترهای پنتیوم 4 بوده، یعنی پنتیوم 1 پنتیوم 2 پنتیوم 4. بعد از پنتیوم 4 در کامپیوتر لپتاپ نمی. ولی یادتان باشه در سیستم سرورها هست، ولی در کامپیوترهای فعلی یعنی در PC که ما شما استفاده میکنیم نیست. باز ما میخوایم اول امور رو براتون نشان بدم که در کدام قسمت به طور مثال اینی چی است؟ تخت کامپیوتر است یا مادربرد کامپیوتر است. در این قسمت مو کیبل کانکت میشه. یک طرفش میره در سویچ، دیگه طرفش میره در در قسمت کامپیوتر. عالی نیست. راه حلش چی است؟ راه حلش است که ما این کنورتر کم داریم که ما میتونیم کام پورت یا سریال پورت به USB تبدیل کنیم. چه رقم که این قسمتش میاد ای کانکت میشه، این رفت در سویچ، این امرازی کانکت میشه و یا میاد در PC وصل میشه. پس یک نوع کنورتر است که سریال تو USB یا اینا باز میگن RS 232 تو USB. یعنی این پورت در مجموع RS 232 میگن، هم سریال پورت هم کام پورت هم RS 232 این تو USB کنورت میکنه و مستقیم در کامپیوتر. باز یک اپلیکیشن هم داره و وقتی که بخرین باز اپلیکیشن داره رو انستال میکنه در کامپیوترتون و کار میده. حالا من میخوام کنسول پورت رو براتون نشان بدم. اینی سویچ است، اینم کنسول پورت است. کلان کنسول نوش است و اگر واضح میخواین بفهمین اینی عقب سویچ است و این کنسول پورت است و این کیبل کنسول متوجه باشین یک نوع کیبل است که ان شاء الله ما این استفاده میکنیم. این ضرورت به کنورتر نداره. این مستقیم یک طرفش شونه RJ45 است، RJ45 است و دیگه طرفش هم USB است. USB میره در کامپیوتر وصل میشه و سافتویرش بعضی اوقات ضرورت داره اینستالشن، بعضی اوقات نداره چون پلاگ اند پلی است. میتونین دی کانکت کنین و استفاده بکنین. و اینی کیبل است که ان شاء الله ما شما استفاده میکنیم. معمولا دیگه ایره میخریدیم، شما ایره بخرین. ضرورت نیست که ما کنورتر هم کدش بخوریم با دو تا کیبل میشه گویا یکیش مبرای نه، این خوبتر است. و هم طریقش است که اینا یک RJ45 یعنی کیبلی که یک طرفش RJ45 است و میره در کنسول پورت سویچ و این طرفش ما شما در پورت کام پورت کورا میگیم کام پورت وصل میشه یا در RS232 معمولا سیسکو میگش دی وصل میشه و یا هم پاورش سونه چی میکنیم ایرا اکسس میکنیم اپریتینگ سیستمش. و حالا میریم خلاص میسازیم درس به خاطر از گم نشه باشه. ما چند چیز ضرورت است به خاطر کانکشن یا اکسس کردن اپریتینگ سیستم سویچ و راوتر. اول خود کیبل ضرورت داریم که میتونه کیبل باشه یا USB کیبل باشه، البته کیبل کنسول. و بعد زیادتون باشه به خاطر باز کردن از این، یعنی به طور مثلا اگر ما در کامپیوتر خود این کامپیوتر است، مثلا این قسمتی کامپیوتر است، در کامپیوتر به طور مثال اینجا اینترنت وصل است، اینترنت هم وصل است، ولی ما در کامپیوتر خود براوزر ندارم. اینو میخوام واضح بسازم براتون. براوزر یعنی مثلا موزیلا یا اینترنت اکسپلورر یا هیچ کدامش ندارم، پس من اینترنت باز کردن نمیتونم. به خاطر ازی بورد کامپیوتر ما ویندوز اینستالیشن ویندوز کردیم، اینستال از ویندوز مکمل کار میکنه ولی اینترنت باز کردن نمیتونم. چرا؟ باید در وسط یک چیز باشه، یک اپلیکیشن باشه. کو اپلیکیشن براوزر است. براوزر میتونه موزیلا باشه، میتونه اینترنت اکسپلورر باشه، میتونه فایرفاکس باشه، هر کدومش باشه رو باید اینستال کنید تا رو باز کنید. به این شکل وقتی کیبل کانکت میکنین در سویچ
دیگه طرف شده کامپیوتر باید یک اپلیکیشن اک باشه مانند پتی میگن و سکیوریتی یا اکسل را میگن اکسل از این باید داشته باشین تا بالاخره در کامپیوترتون رو اینستال کنین که واسه کامپیوتر را سویچ اپراتینگ سیستم عکس کنین. من میرم طرف عملیش میخوایم کاملا بر شما نشان بدم در ویدیویی که ما ریکاردش میکنم انشالله ببینید شما. لکچر دیوایس کانکشن است. دیوایس کانکشن هدف ما می بود قسمی که قبلا گفتم به شما در بارشی که چه رقم ما داخل سویچ شویم و سویچ اپراتینگ سیستم یا iOS اکسس کنیم و بالاخره کانفیگر بکنیم. ما خواستم اینو به شکل عملی جور کنم. قسمی که در قبلا به شما گفتم یک کنورتر ما شما یعنی یک کانسول کیبل ضرورت داره. کانسول کیبل ما تیار کنورتر داره که یک طرفش USB است و دیگر طرف شما میبینید RJ45 که یک RJ45 میره در سویچ در پورت کانسولش و USB شم در USB پورت کامپیوتر و بالاخره عکس میکنیم. خب به خاطر از این اول ما شما میریم یک سویچ روشن میکنیم. سویچ میبینیم این پاور کیبل سویچ است. بعد از اینکه سویچ روشن شد این هم کانسول کیبل است که میریم در پورت کانسول سویچی را کنکت میکنیم RJ45 و طرف دیگه از کیبل که USB است و این USB مستقیم میره در کامپیوتر وصل میشه. این در کامپیوتر وصل میکنیم و بعد از اینکه در کامپیوتر وصل کردیم قسمی که قبلا گفتم میتونم به خاطر از اینکه ما اپراتینگ سیستم سویچ اکسس کنیم باید از یک اپلیکیشن اک داشته باشیم که اپلیکیشن هر چی بوده میتونه پتی بوده میتونه سکیوریتی بوده میتونه و اکسل بوده میتونه و غیره. خب ما پتی دارم سر پتی کلیک میکنم. در پتی قسمت باید از ما شما چیز انتخاب کنیم سریال انتخاب کنیم و وقتی که سریال انتخاب میکنیم در قسمت باید متوجه باشیم که اینجا کام یک کام دو کام سه میخواه کام یک چون این کنورتر است این کام پورت نمبرش تفاوت میکنه به خاطر از اینکه بفهمیم چون اگر من یک انتخاب کنم اوکی کنم دیگه مسیج میده میگه این کام پورت وصل نیست پس من چی میکنم به خاطر از اینکه بفهم کدام کام پورت است نمبرش چند است نمبر سریال پورت ما شما میریم دیوایس منیجر DEV-MGMT.MSC میریم نشته میکنیم و در دیوایس منیجر در بخش کام پورت به ما شما نشان میده که پورت نمبر از چند است. یعنی کام ببینید کام 5 است. اینجا که متوجه باشین کام 5 است. پس من در این قسمت کام 5 تایپ میکنم. البته سرور کنورتر هست اگر کانسول کیبلتون کنورتر نداشته باشه مستقیم در پورت سریال پورت یا در RJ32 شما کانکت بکنیم یا در کام پورت کامپیوتر یا در سرور در این حالت باز ضرورت به چیز نیست تبدیل کردنش نیست. اوکی میکنیم یا پتی و یا اگر متوجه شده باشین سویچ در حالت رو لود کردن است لود میشه بخیر و بالاخره میریم طرف داخل سویچ و ببینیم چند لحظه در بر میگیره تا سویچ روشن شده کاملا اپراتینگ سیستمش بود شد. خواستم در مجموع بفهمین نمیخوایم پاس کنم ویدیو را فقط انتر میکنیم این قسمت و ببینید استاد داخل سویچ شدیم. سویچ یک نشته است و فقط خواستم اونقدر بفهمم که چه رقم ما داخل سویچ میشیم و میریم طرف سلایدهای بعدی. خب دوستای دیوایس کانکشن بود. امید از فهمیده باشین. عملی هم شد تئوری هم شد. خدا نگهدار اوقات خوش و نظریات و پیشنهادات انشالله در چنل یوتیوب ما نشته بکنید.